تو این سوال یه عضو داده شده که صورت سوال میگه اگر این عضو سطح مقطع مستطیلی داشته باشه با ابعاد 10 در 24 میلیمتر و بارگذاری مطابق شکل باشه، یعنی 9 کیلونیوتن به نقطه G داره وارد میشه، المان H و K رو استخراج کنید و تنش‌های عمودی و برشی رو روی المان بگذارید. خب اول از همه بریم عکس‌العمل تکیه‌گاه ها رو پیدا بکنیم. برای عکس‌العمل تکیه‌گاه من عضو رو مجدد میکشم. این عضو توی نقطه A تکیه‌گاهمون از نوع غلطکی هست، پس یک عکس‌العمل AX خواهد داشت و تکیه‌گاه B هم دو تا عکس‌العمل داره، یکی BX و یکی BY. یک نیروی 9 کیلونیوتن هم نیروی خارجی هست که داره به نقطه G وارد میشه. خب برای اینکه عکس‌العمل تکیه‌گاه‌ها یعنی AX و BX و BY رو پیدا بکنیم، روابط استاتیکی رو برای این عضو می نویسیم. سیگما Fx برابر با 0. ببینیم این رابطه چی به ما میده. سیگما Fx رو اگر برابر با 0 قرار بدیم میشه Ix مساوی با Bx. خب این یه رابطه دیگه این که سیگما Fy رو مساوی 0 قرار بدیم میشه 9 کیلونیوتن رو به پایین برابر با By رو به بالا. پس مقدار By به دست میاد. By برابر با 9 کیلونیوتن. این مقدار By. رابطه گشتاور رو بنویسیم. سیگما M حول نقطه B بنویسیم. سیگما M حول B برابر با 0. اگر حول نقطه B تعادل بنویسیم میشه 9 کیلونیوتن ضرب در بازو یعنی فاصله تا این مقدار. این طول رو روی شکل پیدا بکنیم. این طول یک مثلث اینجا داریم که زاویه این ضلعش C هست. پس ما این طول رو میخوایم. میشه 60 سینوس 30 درجه. پس میشه 9 ضرب در 60 ضرب در سینوس 30 درجه. این گشتاور 9 به این شکل حول نقطه B گشتاور ایجاد میکنه، یعنی پاد ساعتگرد، و آی X معکوسش گشتاور ایجاد میکنه. پس میشه مساوی با آی X ضرب در، خب گشتاور آی X میشه حول این بازو. این بازو رو بایستی پیدا کنیم. بازو یعنی این طول رو پیدا بکنیم. خب مثلث رو تشکیل میدیم. میشه 120. این هم 30 درجه است. میشه 120 کوسینوس 30 درجه چون نیاز به این بازو داریم. 120 کوسینوس 30 درجه. پس آی X ضرب در 120 کوسینوس 30 درجه. اینجوری مقدار آی X به دست میاد، برابر میشه با 2.6 کیلونیوتن. خب آی X به دست اومد 2.6 کیلونیوتن. بی X هم به همین ترتیب بی X هم همین مقدار رو خواهد داشت. بی X هم میشه 2.6 کیلونیوتن. پس بی X رو همینجا بنویسیم برابر با 2.6 کیلونیوتن. خب این عکس‌العمل تکیه‌گاه ها. حالا بریم سراغ پیدا کردن نیروهایی که روی سطح مقطعی که H و K قرار دارند. ببینیم اونجا چقدر نیرو وارد میشه. خب من سطح مقطع رو مجدد بکشم. پس من تعادلی رو میخوام به این شکل که میتونیم نیمی از قطعه رو بکشیمش. اینجا توی نقطه B یک نیروی BX داریم که مقدارش 2.6 هست و یک نیروی BY داریم که مقدارش 9 کیلونیوتن هست. 2.6 و 9. اینجا روی این سطح مقطعی که المان H و K قرار داره یک نیروی عمودی خواهیم داشت، اسمش رو بگذاریم P. یک نیروی برشی خواهیم داشت، اسمش رو بگذاریم V. و یک گشتاور هم خواهیم داشت، اسمش رو بگذاریم M. پس سه تا عامل P, V و M رو اینجا داریم. حالا بیایم برای این عضو
تعادل بنویسیم. پس اینجا نقطه اینجا محلی هست که المان H این زیر نقطه هست و المان K هم اینجا H و K توی این دوتا نقطه قرار داره. خب حالا برای این عضو بیایم و تعادل بنویسیم تا این عواملی که داره به این سطح مقطع وارد میشه رو مقدارش رو پیدا بکنیم. خب میتونیم محور مختصات رو اینجا به این شکل بگیریم. یه محور مختصات از این سمت بگیریم که در جهت پی باشه و یک مختصات هم عمود به این. اسم این دوتا محور مختصات رو هم بذاریم محور مختصات مثلا x پریم y پریم. خب حالا برای این شکل با توجه به محور مختصات x پریم y پریم تعادل می نویسم سیگما f x پریم برابر با صفر. تمام نیروها در جهت x پریم بایستی صفر باشه. خب در جهت x پریم چی داریم؟ یه نیروی p داریم که فشاری هست یا بگیم در جهت منفی x پریم هست. پس میذارم مقدار p در جهت منفی x پریم بایستی با مقدار p در جهت مقدار نیرو در جهت مثبت x پریم برابر باشه. مقدار نیرو در جهت مثبت رو این دوتا نیروی 2.6 و 9 کیلو نیوتن ایجاد میکنه. خب نیروی 2.6 تجزیه میشه به یه مؤلفه عمودی و یک مؤلفه افقی، یعنی یکی در جهت x پریم و یکی در جهت y پریم. جهت y پریم رو فعلا کارش نداریم، جهت x پریمش رو میخوایم. پس من این مؤلفه 2.6 رو لازم دارم. زاویه ها به چه شکلی هست؟ این زاویه اینجا 30 درجه هست، این زاویه اینجا 30 درجه هست مشابه این زاویه. پس این زاویه هم 30 درجه خواهد بود به خاطر اینکه هر دوشون متمم یک زاویه هستن. پس این زاویه رو داریم 30 درجه و مؤلفه روبرو میشه 2.6 سینوس 30 درجه. پس P بایستی برابر باشه با 2.6. P بایستی برابر باشه با 2.6 ضرب در سینوس 30 درجه. این در جهت مثبت x هست. نیروی 9 کیلو نیوتن هم مؤلفه عمودی خواهد داشت که در جهت x پریم هست. پس نیروی 9 رو هم اگر تجزیه بکنیم به این مؤلفه و این مؤلفه، من این مؤلفهش رو بایستی برای تعادل روبروی p قرار بدم. پس نیروی 9 رو هم تجزیهش میکنم. زاویه 30 درجه کجا هست؟ این زاویه 30 درجه است. خب پس میشه به اضافه با نیروی 9 کیلو نیوتن ضرب در کوسینوس 30 درجه. ضرب در کوسینوس 30 درجه. خب مقدار پی رو میتونیم از این رابطه به دست بیاریم. مقدار پی میشه 9.1 کیلو نیوتن. 9.1 کیلو نیوتن. این مقدار پی. بریم تعادل رو در جهت y پریم بنویسیم. سیگما f y پریم برابر با صفر. در جهت y پریم چی داریم؟ یه نیروی v داریم که معکوس y پریم هست. پس میذارم v و بایستی با مؤلفه های این دوتا 2.6 و 9 با هم برابر باشن. خب میبینیم که مؤلفه افقی 2.6 هم در جهت y پریم با y بایستی جمع بشه. پس من میذارم v به اضافه با 2.6 ضرب در این زاویه 30 درجه بود کوسینوس 30 درجه. این دوتا با هم در یک جهت هستند و بایستی با مؤلفه در اصل y پریم 9 با هم برابر باشن. برابر با 9 ضرب در سینوس 30 درجه. اگر این 30 درجه باشه روبروش میشه این مؤلفه که بایستی با v در حال تعادل باشه. پس برابر با 9 ضرب در سینوس 30 درجه و میتونیم v رو از این رابطه به دست بیاریم. مقدار v میشه 2.25 کیلو نیوتن. خب مقدار v. حالا بریم رابطه سیگما m رو بنویسیم. سیگما m یا گشتاور حول نقطه h مساویه با صفر. حول این نقطه این بالا من گشتاور میگیرم که v و p حذف بشه. خب با این علامت ساعتگرد مثبت و پاد ساعتگرد منفی گشتاور میگیرم. یک گشتاور داریم، گشتاور m ساعتگرد، پس میذارم m. دیگه چی داریم؟ 2.6 تجزیه میشه به مؤلفه y پریم و مؤلفه x پریم. مؤلفه x پریمش از نقطه h میگذره پس گشتاور نمیده و فقط مؤلفه y پریم 2.6 به ما گشتاور میده. پس میشه m.
خب گشتاور مؤلفه وای پریم هم به صورت ساعتگرد هست، پس علامت مثبت میخواد به اضافه 2.6 کوسینوس 30 درجه میشه مؤلفه وای پریم نیروی 2.6 ضرب در بازو. فاصلهش چقدر هست؟ این طول رو از روی شکل میتونیم پیدا بکنیم، مقدارش هست 40 میلیمتر، پس میشه 40 ضرب در 40. خب این مال مؤلفه 2.6. مؤلفه 9 چی؟ مؤلفه 9 هم مؤلفه ایکس پریمش از اچ میگذره، گشتاور ایجاد نمیکنه و مؤلفه وای پریمش رو ما بایستی پیدا بکنیم که گشتاور حول اچ پیدا میکنه. پس میذارم منتهاش گشتاورش دیگه پاد ساعتگرد هست، میذارم منهای 9 ضرب در مؤلفه افقیش هم بود سینوس 30 درجه، منهای 9 سینوس 30 درجه مؤلفه در جهت وای پریمش ضرب در فاصلهش هم که 40 هست، ضرب در 40 برابر با 0. خب مقدار ام رو هم میتونیم پیدا بکنیم، مقدار ام از این رابطه میشه 90 نیوتن متر. این هم مقدار گشتاور. حالا میتونیم المان H و المان K رو تنش‌هاش رو پیدا بکنیم. اگر بیایم اول المان H رو پیدا بکنیم، پس برای نقطه H خب نقطه H نیروی P باعث فشرده شدنش میشه، پس یه تنش فشاری داره. نیروی V باعث برشه، ولی روی نقطه H هم مقدار ماکسیموم رو داره و مقدار M گشتاور روی نقطه H هیچ تأثیری نداره، پس روی تار خنثی هست. پس المان H به این شکل خواهد بود. اگر من المان H رو استخراج بکنم، یک تنش فشاری سیگما خواهد داشت که مقدارش رو میتونیم پیدا بکنیم. سیگما میشود پی به آ، نیرو به سطح مقطع. نیرو رو داریم، پی مقدارش هست 9.1، پس 9.1 کیلو نیوتن. مساحت سطح مقطع برش خورده چقدر هست؟ توی صورت سوال گفته 10 ضرب در 24 میلیمتر، پس 9.1 تقسیم بر 10 ضرب در 24 میلیمتر 10 به توان منهای 6 برای اینکه تبدیل بشه به متر مربع. سیگما میشه مقدارش 37.9. این مگاپاسکال. این مقدار تنش فشاری روی المان H هست. اما المان H تحت تنش برشی هم قرار میگیره، یعنی لبه المان به این شکل بریده میشه. خب مقدار این برش چقدر هست؟ تau رو چجوری حساب کنیم؟ تau برابر با 3/2 V به آ به صورت مقدار ماکسیموم هست، میشه 3/2 V رو داریم، مقدارش رو 2.25 تقسیم بر آ 10 ضرب در 24 10 به توان منهای 6، این هم 10 به توان 3 برای اینکه بر حسب نیوتن باشه. مقدار تنش برشی تau میشه مقدارش 14.06. پس المان H به این شکل خواهد بود. یک تنش عمودی 37.9 داره و یک تنش برشی 14.06. اما المان K به چه صورتی است؟ المان K به خاطر اینکه اگر من سطح مقطع این بالا رو بکشم، المان K این لبه بالا قرار داره، این گوشه، و نیروی برشی V هم به این شکل هست، پس المان K نیروی برشی V هیچ کاری با المان K نداره و روی این المان هیچ تأثیری نداره. پس برش رو برای المان K نخواهیم داشت. اما المان K به خاطر نیروی P تحت فشار قرار میگیره، به خاطر گشتاور M هم تحت فشار قرار میگیره. پس المان K دو تا تنش فشاری روش خواهد بود. المان K رو ترسیم بکنیم پوینت K. خب المان K تحت تنش فشاری سیگما خواهد بود. مقدار سیگما چجوری حساب میشه؟ پی به آ به اضافه ام سی آیو. مقدار نیروی پی رو داریم 9.1 ضرب در 10 به توان 3. مقدار نیروی پی تقسیم بر آ، مساحت 10 ضرب در 24 10 به توان منهای 6 به اضافه
M گشتاور رو داریم 90 نیوتنمتر. 90 ضرب در C فاصله. خب المان K روی لبه قرار داره و فاصلش رو میتونیم از اینجا ببینیم. 12 میلیمتر از سمت چپ و راست فاصله است. پس فاصلش میشه 12 میلیمتر. پس M میشه 90 ضرب در 12 میلیمتر. 12 10 به توان منهای 3 تقسیم بر I. مومنت اینرسی مستطیل میشه 1/12 عرض ورق که هست 10 میلیمتر ضرب در 24 میلیمتر به توان 3. 10 ضرب در 24 ابعاد ورق بوده. 10 به توان منهای 12 هم برای تبدیل به متر قرار میدیم. این مقدار رو اگر حساب بکنیم میشه 93 و 75. این مقدار رو هم قبلا اینجا حساب کردیم. 37 و 9 دهم هست. 37 و 9 دهم. پس مقدار مجموعش رو اگر حساب کنیم میشه 131 و 6 دهم مگا پاسکال. پس تنشی که به المان K وارد میشه مقدارش هست 131 ممیز 6 دهم مگا پاسکال و اینجوری میتونیم تنش رو برای المان H و المان K به دست بیاریم.